خدا با سلام، با آموزش مقدماتی نرم افزار سال دور در خدمتتون هستم. جلسه 22 هستیم. ما تو جلسه قبل 5 پارت ساده ترسیم کردیم، طراحی کردیم برای اینکه بتونیم تو این جلسه از اون پارت ها برای ایجاد یک اسمبلی استفاده بکنیم. من اون پارت ها رو الان در حالت باز توی نرم افزار قرار دادم که بتونم توی اسمبلی ازشون استفاده بکنم. حالا تفاوت این که فایل های باز و بسته چه شرایطی ایجاد میکنه تو اسمبلی الان براتون توضیح خواهم داد. ببینید وقتی فایل های باز توی نرم افزار، فایل هایی که ذخیره کردیم توی نرم افزار باز هستن، به محضی که من وارد محیط اسمبلی میشم، خود نرم افزار اون پارت ها رو به من پیشنهاد میده. یعنی الان پارت های سنتر، کلو، کولار، پین و راد به من پیشنهاد داده شده که اینها رو وارد اسمبلی کنم. خب حالا برای اینکه من بخوام اینها رو وارد اسمبلی کنم، من میام هر کدوم رو روش کلیک بکنم میتونم بیام وارد محیطش بکنم. دقت دارم که اولین پارتی که من وارد میکنم پارتی هست که فیکس میشه و بقیه پارت ها فلوت یا شناور هستن که روی اون پارت میتونن قیودی بهشون اعمال بشه یا اون حرکتشی که میخوایم بهشون اعمال بکنیم رو بر اساس اون پارتی که فیکس هستش بهشون اعمال بشه. در نتیجه من اینجا از سنتر شروع میکنم و به محضی که وارد صفحه میانی بشم محل قرارگیریش رو میتونم تعیین بکنم. خب من مثلا دیگه اینجا رو انتخاب میکنم و خب دیدید که به محضی که سنتر وارد شد محیطی که ازش استفاده میکردیم دیگه محو شد. برای اینکه بمونه من قسمت اسمبلی ایندکس کامپوننت رو میزنم و اینجا که محل انتخاب اینها هست، من اگر این کیپ ویزیبل رو روش کلیک بکنم، این هر چند تا فایلی که من وارد بکنم میتونم دوباره برگردم رو این قسمت و کامپوننت جدیدی وارد بکنم. خب من ابزار دیگری رو انتخاب میکنم به نام گلو هستش. ابزار کولار میبینیم که اون پنجره اینزرت کامپوننت دیگه بسته نمیشه. ابزار پین، من از پین 3 عدد میخوام، پس 3 بار واردش میکنم. خب این چیزی که الان من خودم دستگیرم شد این هست که با انتخاب یک بار یک کامپوننت شما میتونید چندین بار رو محیط کلیک بکنید و مثلا برای پین هر تعداد که میخواید بدون انتخاب مجدد چند بار روی صفحه میانی یا محیط اسمبلیمون کلیک بکنید و دیگه نیازی نیست که برگردید دوباره انتخابش کنید. خب من عددم رو انتخاب کردم، یک دونه هم راد میخوام، این رو هم وارد میکنم. خب یه توضیحات اجمالی اینجا بدم، اونم این هست که اون هایی که کامپوننتشون داکیومنتشون باز هست داخل اوپن داکیومنت دیده میشن و من اینا رو میتونم وارد کنم. حالا میتونه پارت باشه، میتونه اسمبلی باشه، یعنی توی یک محیط اسمبلی میتونیم از یک داکیومنت اسمبلی دیگری هم استفاده کنیم. یعنی یک مکانیزمی که قبلا طراحی شده شامل چندین پارت میتونه خودش وارد یک مکانیزم دیگری بشه به عنوان ورودی، و اونهایی که داکیومنتشون باز نیست از پروتین براوز میشه از داکیومنت های ذخیره شده هم وارد کرد. ولی نکته‌ای که وجود داره این هست پارت جدیدی که طراحی میکنید حتما باید ذخیره بشه با نام و مکان مشخص و بعد ازش استفاده بکنید. نمیتونید پارتی که تازه طراحی کردید و ذخیره‌اش نکردید رو وارد اسمبلی بکنید. خب این رو من دیگه میبندم. پارت مورد نیاز برای یک قسمت از استراکچری که مد نظرم هست رو انتخاب کردم. خب اگر اینجا ببینید من شمارشی دارم، سنتر جلوش نوشته 1، کلو 1، کولار 1، پین 1، 2، 3، راد 1. اینها چیزایی هست که به عنوان پارت وارد درخچه دستورات ما شده. خب تو بخش مید هنوز چیزی نیست. حالا اگر من از ابزار مید استفاده بکنم و مثلا میخوام بیام استوانه داخلی این کولار رو با استوانه خارجی سنتر با هم دیگه انتخاب میکنم. خب وقتی که انتخاب کردم به من میگه که چه مید هایی تو استاندارد مید میخوای انتخاب بکنید. مثلا اینجا تانجنت، پرپندیکولار، پارالل، خودش پیشنهادش این هست که با توجه به اینکه شما 2 تا استوانه رو در نظر گرفتی پس احتمالاً کانسنتریک بودنش مد نظرت بوده، که من دقیقاً همین هست مد نظرم و میتونم اینجا تایید بکنم یا اینجا. خب
من این رو تایید میکنم و حالا فعلا دستور میت باز میمونه که من بقیه قیود یا میت هایی که میخوام اضافه بکنم رو هم بتونم همین الان اعمال بکنم. ولی من فقط میخوام یک نکته رو بهتون نشون بدم. این رو میبندم و داخل میت میبینم که یک مثلثی اینجا اضافه شده. ببینید کانسنتریک یک بین کولار یک، بین سنتر یک و کولار. خب این ایجاد شده. من میتونم دیلیتش بکنم، میتونم ویرایشش بکنم، ادیت فیچر بزنم. این یه فیچری هست که توی بخش میت ایجاد شده و میتونم تغییرات مد نظرم هم بهش اعمال بکنم. این از این بخش که خب حالا ببینید مثلا میگم این رو اگر من بخوام جابجا بکنم، این به این صورت بالا و پایین میره اما چپ و راست نمیشه، فقط میتونه دور بزنه، یعنی حول این میتونه دور بزنه یا بالا و پایین بره، اما تو راستای محور x و راستای محور z نمیتونه جابجایی ایجاد بکنه، فقط دوران حول محور y و یا بالا و پایین رفتن روی محور y. این دستور کانسنتریک این قید رو اعمال کرده. خب حالا برم سراغ یک ابزار دیگری که یک از پارت های دیگرم، یک از قطعات دیگرم که اینجا به نام کلو میشناسمش. من این کلو رو حالا دستور میت رو انتخاب میکنم و اینجا کلو رو انتخاب میکنم. خب برای اینکه پشت کلو رو ببینم یه ذره دوران میدم. میخوام سطح پشتیش رو بهش یک قیدی اضافه بکنم و این سطح کناری این رو. خب بهش گفتم این دو سطح کوینسایدنت باشه. کوینسایدنت یعنی دقیقاً به هم وصل باشن. خب وصل بودنشون الان که وصل نیست، اما روی صفحه‌ای هستند که اون صفحه اینها رو مقید میکنه. یعنی اگر که من این رو تایید بکنم میبینید که از نمای مثلا بالا ببینید این گلو دقیقاً رو سطح جانبیش رو سطحی قرار گرفته که سطح جانبی این یکی قطعه هستش. خب این خیلی هست که این ایجاد میکنه و بعد از اون میخوام که یه مقداری زوم بکنم و میخوام بگم این دایره و این دایره، این دوتا اگر که کوینسایدنت رو بزنم روی یک راستا قرار میگیرن، هم مرکز میمونن همیشه. این رو تایید میکنم. الان ببینید میتونه دوران بکنه ولی فقط رو اون دایره، انگار که به هم پیچ شده هستن. حالا من برای اینکه از لحاظ ظاهری قیود مد نظرم اعمال کرده باشم یکی از پین های اینجا رو میارم و اون دایره ته پین رو به دایره روی این سوراخ گلو کوینسایدنت میکنم. خب الان ببینید این پین روی سوار شده و دیگه امکان این که بتونه کلن جابجا بشه نیست. حالا اگر که دایره نبود و یه شکل مثلا شیش ضلعی یا شیار مثلا مناسب پیچ‌گوشتی همچین چیزی روش طراحی کرده بودم، میدیدم که قابل دوران هست حول اون سوراخی که داخلش قرار گرفته، ولی چپ و راست و عقب و جلو و بالا و پایین دیگه نمیشه، چون اون دو تا دایره باید با هم بمونن. استفاده دیگری که میخوام بکنم از این راد هستش که میام سطح روی راد رو با سطح روی گلو بازم کوینسایدنت میکنم. حالا میتونم ببینید بعضی مواقع ما میتونیم به جای اینکه چندین قید استفاده بکنیم قیود رو تا حد ممکن حذف بکنیم، برسیم به قیدی که اون کار برام انجام میده، تمام اون آزادی حرکت رو میبنده و اون چیزی که مد نظر ما هست و چیز اضافه‌ای هم توی طراحیمون ایجاد نکردیم. مثلا من این رو من آندو میزنم، اینم ابزار آندو هست
که من آندو میزنم، به جای اینکه این کارو بکنم میام میگم روی این دایره بیرونی و این دایره کلو، این دوتا کوینسایدنس باشن. حالا من مقید کردم که این دوتا سوراخ در موازات هم باشن، همچنین این دو سطح هم در موازات هم بمونن. یعنی دیگه با یک حرکت چندین قید مد نظرم رو اعمال کردم. دوباره پین رو اینجا من اضافه میکنم، دوباره دایره ته پین و دایره‌ای که روی سوراخ راد قرار گرفت. اینها رو هم با دستور کوینسایدنس یه میت بهش اضافه میکنیم که به این صورت اعمال میشه. بسیار خوب. حالا چیزی که باقی مونده اعمال همچین قیدی رو این بخش از مکانیزم هست. خب همین دایره از پولار رو با دایره متناظرش از راد انتخاب میکنیم و این رو کوینسایدنس میزنم. خب کانسنتریک نمیتونه بشه چون که میت قبلا داشتیم و اگه میخوای این کار بشه تا اونو حذف بکنیم. خب من این کارو نمیکنم، میگم کانسنتریکش بکن اگر میتونی. اینا رو کلا از انتخاب خارج کرد. خب کانسنتریک رو تونست انجام بده. ببینیم. بله. و حالا اینو من تایید بکنم. این من میبرم بالا، اینو میارم پایین. خب حالا این چیزی هست، ببینید این چیزی هست که به این صورت میخواد برای ما عمل کنه. یعنی من یه کولار دارم که وقتی به سمت بالا و پایین میارمش این کلو رو برای من باز و بسته بکنه. که مثلا شما ببینید این بالا و پایین رفتنه کولار میتونه این بخش از کلو رو که میتونه توی مثلا یک پشت یک قطعه مثل بولی، مثل چرخ دنده، چرخ زنجیر، اسپراکت، یه همچین چیزی بخواد گیر بکنه، اونهایی که به راحتی در نمیان رو بتونه بکشه بیرون. خب یه همچین استفاده ای داره اینجا. خب و نهایتا چیزی که من اینجا باید اضافه بکنم از لحاظ ظاهری، من این پین رو اینجا نیاز دارم که این رو هم باز دوران میدم و میگم این رو کوینسایدنس بکن روی این قطعه و عملا این همین دوتا میشه. خب این میشه در واقع یک بخش از اسمبلی ما که روی یک دستک اجرا شده. اگر من یک راد دیگه، یک کلو دیگه و 3 تا پین دیگه اضافه بکنم، میتونم روی این قسمت هم این رو اضافه بکنم و همچنین به تکرار روی اون قسمت انتهایی هم این رو اضافه بکنم و نهایتا برسم به یک مکانیزم کامل. و من این کار رو انجام میدم ولی دیگه توی آموزشم این رو نمیارم چون تکرار مکررات هست. انتهای نتیجه کار رو نشون میدم و بعد کارهای اضافی که میخوام انجام بدم رو در ادامه بهتون ارائه میدم. بسیار خوب. من اون کارهایی که گفتم رو انجام دادم و اون بخشی از مکانیزم رو که قرار بود رو دستک‌های دوم و سوم اجرا بکنم رو انجام دادم و میبینید که به درستی تمام قطعات متصل شده و کار میکنه. خب حالا میرسیم به قسمت جالب ماجرا. ببینید من بدون اینکه محاسبات خیلی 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 دقیقی انجام بدم یه طراحی اولیه انجام داده بودم که میخوام یه همچین شکلی با همچین ابعادی داشته باشم. بعد اومدم الان مونتاژش کردم و بعد از مونتاژ الان دارم میبینم چند تا اشکال جزئی رو باید برطرف کنم. یکی اینکه احساس میکنم این راد بیش از اندازه بلنده، یعنی اینقدری بلند هست که اگه بخوام این رو چیز کنم عملا انگار که داره از این میله مرکزی میزنه بالا. خب قشنگتر میبود اگر که تو همین محدوده میله مرکزی
کارش رو انجام بده. خب آیا من میتونم این رو تغییر بدم؟ بله میتونم. دوم این که غیر از این میخوام یک تغییر دیگری هم انجام بدم. اونم این چی هست؟ اگر از نمای تاپ به قضیه نگاه بکنم میبینم که یک بخشی از اتصال مثل اینکه این وسط دقیق نیست. ببینید تمام قسمت راد وصل میشه به کولار فاصله داره. تقریبا که نه دقیقا هم من میدونم که این مقدار نیم میلیمتره. خب این رو باید اصلاح بکنم. چیکار میتونم بکنم؟ میتونم بگم که کولار رو ضخیم‌تر بکن تا برسم به این. میتونم یه واشر اضافه بکنم. میتونم خیلی خیلی ساده بگم که من این گلو رو به جای 1 میلیمتر ضخامت نیم میلیمتر ضخامت میدم. یعنی این که من الان فایل اسمبلی رو کلا بهش دست نمیزنم، میرم توی پارت هایی که داشتم مثل راد مثل گلو اونها رو تغییر میدم و برمیگردم اینجا، خودش اتوماتیک اصلاح میشه. چرا این اتفاق میفته؟ چون که اسمبلی به خودی خود فایل ها رو داخل خودش ذخیره نمیکنه. فایل ها دو محل خودشون هستن، اینجا فراخوانی میشن، یه سری قیود بهشون اضافه میشه. همین یعنی فایل وارد این اسمبلی نشده پارت که اینجا من روش دست ببرم و دیگه فایل اصلی رو بیخیالش بشم. نه، فایل اصلی همیشه فراخوانی میشه. یعنی من هر بار که اسمبلی رو باز بکنم فایل میبینه فایل اصلی کجاست و اون رو فراخوانی میکنه. اگه تغییراتی تو فایل اصلی رخ بده عملا توی اسمبلی هم اون تغییرات اعمال میشه. خب من این رو اجازه بدید ذخیره بکنم. would you like to rebuild the document؟ بله، rebuild and save the document. و اسمبلی 1 رو میبرم توی سالید ورک سکشن 22. خب این رو من ذخیره میکنم به نام سالید ورک سکشن 22 و حالا میخوام پارت هام رو تغییر بدم. میام توی پارت هایی که داشتم، گفتم من میتونم گلو رو اینجا ادیت فیچر بزنم، روی باز اکسترودی کلیک راست میکنم و فیچر مد نظرم رو ادیت میکنم. خب این رو کلیک راست ادیت فیچر و مقدار رو به جای 1 تغییر میدم به نیم. خب این رو تایید میکنم و ذخیره میکنم. خب یه نکته رو من اینجا اضافه بکنم توی اینجا که کاملا رعایت شد، اونم این هست که هیچ خط، صفحه یا شکلی که توی اسمبلی ازش به عنوان قید استفاده کردن رو نباید عوض بکنم. میتونم جابجا کنم، میتونم عقب و جلو کنم ولی نمیتونم حذفش بکنم. یعنی اون قید رو به عنوان آدرس میشناسه، داره میشناسه که مثلا این دایره اونجا به این نام و در این فایل بوده. اگه من این دایره رو همین رو پاک کنم عیناً مثل همین رو دوباره بسازم دیگه نمیشناستش. ولی میشه جابجاش کرد. میشه تو باز اکسترود مثلا ضخامت رو کم و زیاد کرد، میشه این طول این خط رو کم و زیاد کرد، اما نمیشه خط رو پاک کنم یه خط جدید بسازم. الان این مسئله رو من توی بخش راد خواهم داشت. من اینا رو ببندم، اینا دیگه نیازم نمیشه به جز خود اسمبلی و راد. خب بریم تو راد. اینجا من کاری به خود باز اکسترود ندارم، باید به جای ادیت فیچر که اونجا استفاده کردم از ادیت اسکچ استفاده بکنم. چرا؟ چون که اینجا طول راد برای من مسئله ساز شده بود. پس یک راه حل من اینه که این طول ها رو مثلا اگر که این 30 هست این رو تغییر بدم به مثلا 15. خب و این یکی رو هم به همین صورت 15. درست شد؟ خب این تغییر اینجا انجام داده و من این رو نقاط رو فیکس میکنم که مطمئن باشم بعد از این جابجایی رخ نمیده. این دایره رو نباید حذف بکنم چون یک جایی اونجا استفاده شده، نمیتونم حذفش کنم بیام یه دایره اینجا ترسیم بکنم. باید عیناً خود این دایره رو موو بزنم و بگم که شما با دستور XY دلتا ایکسی داشته باش. خب این ایکس مثبتش مشخصه، در جهت منفی، پس میشه منفی 15 میلیمتر. این رو لطفاً برای من اعمال بکن. منفی 15 که انگار نه، خیلی زیاد شد. خب بذارید 7.5 اضافه کنم بهش ببینم علتش چه بود.
منفی 15. خب منفی 5 صفر. اگه صفرش کنم چی میشه؟ خب این صفر. منفی 10 منفی 7.5. درست شد. برای خودم هم برای سوال واقعا این از کجا میاد این منفی 7.5، ولی اشکال نداره. این رو تایید میکنم و خب راد من ساخته شد، ذخیرهش میکنم و میبندمش. حالا که بستمش میام میبینم که خود قطعات خودشون در واقع آپدیت شدن و حالا دیگه اون طول مناسب رو تقریبا میشه گفت داره. این از این. یکی این که قرار بود من از بالا که نگاه میکنم دیگه فاصله اینجا نباشه. اینو هم من اینجا چک بکنم ببینم که به درستی دیگه الان این اتصال برقرار هست. پس این هم اعمال شده. خب این جلسه دیگه به نظر من تمام شده هست و شما رو به خدا میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.